برای تست و بررسی کامیون کشنده بایک X9 560 تصمیم گرفتیم که این محصول رو با چالش جدی پیمایش حدود 2200 کیلومتر در مسیر تهران تا ایزه روبرو کنیم. توی این مسیر تقریبا تمام موارد لازم برای تست وجود داره. گرمای 55 درجه، پیچ‌های تند، سربالایی و سراشیبی، وزن ماشین هم که حدود 42 تن. بریم ببینیم که این ماشین توی این جاده چجوری جواب میده. طراحی این کشنده بایک برگرفته از کامیون‌های مرسدس بنز. یکی از آپشن‌های خیلی خوبی که داره دوربین 360 هستش که برای ترافیک‌ها خیلی به درد راننده می‌خوره. جلو پنجره جذاب، چراغ فول LED که واقعاً تجربه خوبی رو تو رانندگی شب به راننده میده. کابین خیلی بزرگی داره و فاقد پالونیه که راننده داخل ماشین اصلاً احساس خستگی نمی‌کنه و کابین دلواز و جاداری داره. موتور این ماشین یه موتور 560 کامینزه که 2600 نیوتن متر گشتاور تولید میکنه. گیربکس 12 سرعته ZF و اگر از سیستم‌های تعلیق این ماشین بخوام بگم براتون، قسمت جلو اکسل فرمون از فنرهای پارابولیک سیستم تعلیقش، قسمت دیفرانسیل 4 تا بالون داره. برخلاف خیلی از ماشین‌ها و خیلی از کشنده‌ها که تو جاده هستن از سیستم 7/8 استفاده میکنن، سیستمی که روی این ماشین استفاده شده سیستم X هستش که روی کامیون‌های مان هم از این سیستم دارن استفاده میکنن. کابین این ماشین 4 تا بالون داره که همین باعث شده که کابین این ماشین فوق‌العاده کابین نرمی باشه. روی جاده‌های موجدار و توی دست‌اندازا واقعا آدم احساس راحتی و نرمی میکنه توی این ماشین. BSD یا همون سیستم هشدار نقاط کور. خودتون بهتر میدونید که کامیون ها نقاط کوری دارن که هیچ کدوم از آینه های طرفین، آینه قیچی و آینه پارک قادر نیستش که این نقاط کور رو به راننده نشون بده. برای همین کامیون کشنده بایک X9 5 تا دوربین واید روش نصب شده در طرفینش که اگر هر شیئی به شعاع دومتری این ماشین نزدیک بشه، اگر از سمت چپ باشه روی آینه سمت چپ، اگر از سمت راست باشه روی آینه سمت راست و اگر از قسمت جلوی ماشین باشه روی مانیتور جلوی ماشین به راننده هشدار میده. یکی دیگه از آپشنایی که کامیون کشنده بایک X9 داره و جزء الزامات خودروسازا در استاندارد 85 گانه‌ای هستش که برای تولید کشنده نیاز هستش، سیستم هشدار بر رانندگی بین خطوطه که اگر شما از روی خطوطی که داخل جاده هستش عبور بکنید یک آلارم و هشداری پشت آمپرتون نمایش داده میشه با یک بوق ظریف. ولی اگر بخواید که این هشدار پشت آمپرتون نیاد، دو راه دارید: یا کلیدش رو خاموش کنید یا میتونید به صورت استاندارد موقع تغییر لاین راهنما رو بزنید و سیستم متوجه میشه که راننده داره با هوشیاری کامل داره لاین رو عوض میکنه. این کامیون یک تربیلک دیکاتی داره که کلیدای مولتی مدیا و کروز کنترل سمت راست و چپش قرار گرفته، کلید منو، کروز کنترل تطبیقی و هر آنچه که یک راننده در حین رانندگی نیاز داره که بهش دسترسی داشته باشه و حواس راننده رو پرت نکنه. روی تربیلک گذاشتم، شکل ظاهری خیلی خوبی داره، فرمونش هم نرمه، دست عرق نمیکنه پشت فرمون تو مسافت‌های طولانی و به نظر من یه تربیلک متفاوت تری از کامیون‌های دیگه داره. دید این ماشین نسبت به حتی برخی از خودروها و کشنده‌های اروپایی دید نسبتاً بهتری داره. آینه هایی که در اطراف و آینه قیچی و آینه پارک و جدولی که روش نصب شده هم جای خوبیه، هم دید خیلی خوبی داره و نقاط کوری که آینه ها هم نمیتونه پوشش بده با سیستم BSD روی آینه ها و روی مانیتور
آلارم میده و به راننده نشون میده. تازه خارج از این بحث دوربین 360 درجه‌ای که روی این ماشین هستش، این دوربین این فضا رو به راننده میده که تمام اطراف این ماشین رو تو محیط‌های شهری یا هنگام دنده عقب رفتن خیلی راحت ببینه و به نظر من چیز خیلی خوبیه. این هم راستی بعد همه شما بدونید که کامیون کشنده X9 کامیون برتر سال 2023 کشور چین هستش که توسط بهمن دیزل توی ایران تولید و مونتاژ میشه و این نمونه تولید شده داخل ایران هستش که من الان دارم توی جاده باهاش راه میرم. طراحی داخلی این ماشین برگرفته از کامیون های مرسدس بنز و خیلی از قسمت های این ماشین واقعا با کامیون مرسدس بنز مو نمیزنه. خیلی وقتا پیش میاد که راننده ها هنگام رانندگی حواسشون 6 تون توی جاده نیستش. سیستم FCW یا هشدار برخورد از جلو. ببینید الان وقتی من نزدیک به ماشین جلویی که میشم، این آلارم پشت آمپر و نمایشگر من نشون داده میشه که شما دارید با مانعی برخورد میکنید و یک بوق ظریفی هم میزنه که راننده رو مطلع میکنه. کروز کنترل معمولی به این صورت بود که راننده هر سرعتی که میخواست رانندگی بکنه پشت آمپر سرعت رو با کلیدای روی فرمون قفل میکرد و سرعت نه کم میشد نه زیاد میشد، فقط با همون سرعت راه میرفت. ولی کروز کنترل تطبیقی اگر شما سرعتتون رو به فرض مثال روی 60 کیلومتر در ساعت بذارید، اگر ماشین جلوی شما سرعتشو بکنه 50 تا، ماشین شما نسبت به اون 50 تا میره. اگر بکنه 40 تا، همونجوری 40 تا و سرعت همینجوری کم هم اگه بکنه تا حد اینکه ایست کامل هم بکنه، ماشین شما خودکار ترمز میزنه و اگر اون حرکت بکنه فقط کافیه که شما پدال گاز رو فشار بدید، دوباره برمیگرده به سرعت اولیه. حساسیت کروز کنترل تطبیقی رو با کلیدی که روی فرمون هستش میتونید حساسیتش رو کم یا زیاد بکنید. الان ببینید حساسیت کم بودش، من اینو حساسیتش رو به نهایت رسوندم. ما الان ببینید توی شیب تقریبا میشه گفت بالای 15 درجه شیب هستیم. الان سرعت ماشین 35 کیلومتر دور موتور روی 15000 تا. دندرم الان من کردم 7 دستی، ولی آمپر آب این ماشین بالا نمیره، چون به محضی که این ماشین یه مقداری بهش فشار وارد میکنی فن ثانویه شروع میکنه به کار کردن که این بهترین آیتم توی ماشین برای موقعیت‌های جغرافیایی ایران و مناطق آب و هوایی گرمسیری کشور ما طراحی شده. دیگه سنگین‌تر از گردنه سراک توی ایزه ما نمیتونستیم پیدا کنیم. هم آب و هوای گرمی داره، الان ساعت 3 ظهر تقریبا 47 درجه گرمای هوا هستش که پشت کامپیوتر داره نشون میده. خدمت شما عرضم که پیچای خیلی تند، سرازیریای شیب بالای 15% داره، پیچای 180 درجه داره که واقعا میشه تو این جاده ماشین رو تستش کرده ببینید که چند مرده. یکی از آپشنایی که من واقعا خوشم اومد توی این ماشین ریتارد اتوماتیکشه. شما وقتی ریتارد رو مرحله اول که میذارید، پاتون رو به محضی که روی گاز ور میدارید، الان کیلومتر ماشین من 63 هستش، شیب اینجا فکر میکنم حدود 10%. دیگه این ریتارد اتوماتیک الان به صورت هوشمند فهمیده که من راننده نمیخوام ماشینم بیشتر از این سرعت بره، ریتارد میکشه
اینتارت میکشه، معکوس میده، ترمز تریلی رو میکشه، حتی ترمز کشنده رو هم فعال میکنه، ولی اجازه اینو نمیده که این ماشین بیشتر از 63 کیلومتر سرعت بره. سیستم ترمز کمکی کامیون بایک X9 یک سیستم ترمز 5 مرحله‌ای هستش که وقتی شما رو قسمت اول میذارید، وقتی پاتون رو گاز برمی‌دارید به صورت اتوماتیک ریتارد میکشه و قسمت بعدیش بین 10 تا 20% عمل میکنه، قسمت بعدیش 30 تا 40%، مرحله بعدی 70 تا 80% و در قسمت آخر با تمام قوا و 100% این سیستم عمل میکنه. نسبت به شیب و فشاری که روی ماشین هستش، چون این ماشین هوشمنده، تصمیم میگیره که از اینتارد موتور استفاده کنه یا از ریتارد گیربکس باید استفاده بکنه. ما طی این 3 روزی که از شرکت بهمن خارج شدیم، از استان‌های قم، اصفهان، شهرکرد و الان که روز سوم سفر هستش تو استان خوزستان هستیم، اینجا شهر دسپوره و داریم به سمت اندینش میریم و قراره که توی مسیر از اتوبان خرم‌آباد پل بریم و بریم به سمت عراق و از اون سمت هم اتوبان ساوه و به امید خدا به سمت تهران. یکی دیگه از آپشنایی که روی کامیون کشنده بایک X9 هستش سیستم TPMS. TPMS یکی از آپشنای به درد بخوری هستش که واسه راننده‌های کامیون خیلی واجبه. دمای هوای تایرها و فشار بادی که داخل لاستیک‌ها هستش رو از طریق سنسوری که توی رینگ‌ها نصب شده به صورت بلوتوثی پشت آمپر ماشین به راننده اطلاع میده. الان اینجا ما تو خوزستان هستیم، دمای هوا 49 درجه است، دمای چرخامون 73 درجه و فشار بادی که داخل چرخامون هستش 9.5 بار. یکی از نگرانی‌های راننده‌های کامیون تو ماشین‌های نسل جدید اینه که این ماشین تو سربالایی‌ها تو آب و هوای ایران جلب نکنه، آمپر نکشه. ببینید ما الان اینجا اتوبان خرم‌آباد پل زال هستیم، از سمت اندیمش به سمت خرم‌آباد کلا سربالاییه. ما الان حدود 60 کیلومترش اومدیم و من نهایت فشار رو به این ماشین آوردم. آمپر آب این ماشین از وسط یه خونه کوچیک اومده و دمای هوای بیرون هم دارید می‌بینید. این ماشین فن ثانویه‌اش سریع کار میکنه و دمای آب رو به اون دمای متعادلش میرسونه. یکی از نکاتی که برای راننده‌ها خیلی اهمیت داره اینه که کلیدهای کاربردی که داخل ماشین هستش دسترسی آسونی باش داشته باشن. ببینید کلید فلاشر یکی از کلیدهای مهمی هستش که وقتی یه اتفاقی جلو میفته باید راننده بتونه سریع و در کمترین زمان ممکن دستشو بذاره روی کلید فلاشر و ماشین‌های پشت سری رو از اون حادثه‌ای که جلوی ماشین اتفاق افتاده مطلع کنه که در جای خوبی کارگزاری شده. ما برای کلیدا رادار تصادفات، خطفان، ESP و ترمز تپه و جفت‌بم و کلیدهای بوق هم در این قسمت کارگزاری شده. کابین این ماشین خیلی دلوازه به خاطر اینکه پالونی کف رو حذف کردن و تردد بین صندلی شاگرد و راننده همینجوری راحت هستش. 2 تا تخت بزرگ داره، کولر درجا و تزیینات داخلی که دو رنگ و خیلی جذابیت خوبی داره برای راننده